شبا کی میخوابی؟ 11 12 1 2 3 بازم برم جلوتر. اگه اهل شب زنده داری هستی این ویدیو مال خودته. درود دوستان، کدوم باور غلط باعث شده که فکر کنیم خواب روز میتونه جای خواب شب رو پر کنه؟ نه، این دوتا هیچ ربطی به هم ندارن. لب مطلب اینه که کاری که خواب شب با اندامهای ما انجام میده، خواب روز حتی خوابش هم نمیبینه. اینه که کسایی که شبا تا دیر وقت بیدار میمونن بعد از مدتی اون همه مشکل دارن. اضافه وزن یکی از عوارض بیداری شبانه است. شبایی که تا دیر وقت بیدار میمونیم انگار اشتهامون هم چند برابر میشه. بیشتر هم میریم سراغ غذاهای ناسالم شکم پر کن. ولی چرا نصف شباهی دلمون هوای خوردن میکنه؟ لپتین یک هورمونه که نقشش تنظیم اشتها و ایجاد احساس سیریه. وقتی ساعت خواب ما به هم میخوره، ترشح هورمون لپتین کاهش پیدا میکنه و در عوض معده هورمون گرلین که گرسنگی رو تحریک میکنه ترشح میکنه و دیگه بقیه داستان هم که معلومه و نیازی به حد زدن نداره. دیگه عذاب وجدان و افسردگی بعد از خوردن نیمه شب هم بماند که چطور قوز بالا قوز میشه. افسردگی و استرس. امروز دیگه همه میدونن اونی که به شدت سیستم ایمنی بدن رو فلج میکنه استرسه. چون استرس میزان آنتی بادی رو کاهش میده، به راحتی بدن رو مستعد ناخوشی میکنه و متاسفانه کسایی که شبا کمتر از 6 ساعت میخوابن دائم از استرس شاکیان و حتی در معرض افسردگی هم قرار دارن. چرا به جای اینکه صبحمون رو با شادی شروع کنیم با شب بیداری خرابش میکنیم؟ بله، ما برای شاد بودن نیاز داریم هورمون دوپامین تو بدنمون به مقدار کافی ترشح بشه. ولی وقتی شبا تا دیر وقت بیدار میمونیم، هورمون دوپامین که هورمون شادی رسما میره پی کارش. معلومه که بدون ترشح اون صبحها عبوس و اخمو از خواب بیدار میشیم. کمخوابی و شب بیداری روند ترشح هورمون دوپامین رو به کلی به هم میزنه. دانش آموزا یا دانشجوهایی که میبینن روند یادگیریشون رضایت بخش نیست، حتما میزان بیداریشون رو توی شب چک کنن. چون بیخوابی شبانه مستقیما روی فرایند یادگیری و تمرکز اثر میذاره. بله، بهترین زمانی که مغز اطلاعات روزانه رو پردازش میکنه شبه. درست وقتی که ما خوابیدیم و بدن ریلکس شده. پس طبیعیه که بیدار موندن تا دیر وقت چنین فرصتی رو به مغز نمیده و روند یادگیری و یادآوری مختل میشه. مشکلات پوستی. عجیبه که برای 10 مدل کرم و محصولات زیبایی هزینه می‌کنیم که پوست بهتری داشته باشیم، اما یه هفته زود خوابیدن رو تجربه نمی‌کنیم که اثرات معجزه‌آسای اون رو روی پوستمون ببینیم. مشکلات پوستی، صورت رنگ پریده، چشمای کم نور و پف کرده، هاله‌های کدر زیر چشم، یکی دیگه از علائم شب‌دیر خوابیدنه که به راحتی میشه از شرشون خلاص شد. فقط کافیه شبا زودتر به رخت خواب بریم. چرا شبا وقتی موبایل دستمون میگیریم به کلی خوابمون میپره؟ یکی از عمده ترین دلایل شب بیداری ها استفاده از موبایل در شبه. وقتی بدن در معرض نور آبی موبایل یا لپتاپ قرار میگیره، تولید هورمون ملاتونین که معمولاً شبها تولید صورت میگیره و به یه خواب عمیق و راحت کمک میکنه کند میشه و خواب از چشم ما فرار میکنه. ضمن اینکه ملاتونین به عنوان یک آنتی اکسیدان شناخته شده و میتونه به مراقبت از سلولها و بافتهای بدن کمک کنه. اینه که بهتره نیم ساعت قبل از خواب هر وسیله الکترونیکی رو به کلی خاموش کنیم و حتی نیمه شب برای چک کردن وقت هم از ساعت کمک بگیریم، نه موبایلمون. اگه دیر خوابیدن و شب بیداری جدی گرفته نشه، به راحتی میتونه ما رو مستعد بیماری هایی کنه که التهاب سلولی رو افزایش میدن و مخصوصاً به قلب فشار وارد میکنن، از جمله افزایش فشار خون، سکته مغزی، دیابت و حتی سرطان. آیا شب بیداری میتونه باعث دیابت بشه؟ وقتی در اثر بیداری‌های پی در پی ساعت بیولوژیک بدن که وظیفش تنظیم خواب و بیداری بدنه دچار انحراف میشه، همه چیز هم به هم میخوره، از جمله سوخت و ساز بدن. همچنین ابتلا به دیابت بعد از بیخوابی‌های مکرر اصلاً چیز عجیبی نیست، چون باعث میشه بدن تو استفاده از گلوکوز و تنظیم سطح انسولین کاملاً سردرگم بشه.
آیا این واقعیت داره که شب بیداری حتی میل جنسی رو هم تحت تاثیر قرار میده؟ تستوسترون یک هورمون جنسیه که عوامل متعددی میتونن اونو تحت تاثیر قرار بدن و باعث کاهش یا افزایش ترشح اون بشن. یکی از اونها اختلال خوابه. افرادی که شب زنده داری میکنن و تا پاسی از شب بیدار میمونن معمولا سطح تستوسترون خونشون کاهش پیدا میکنه که روی میل جنسی اونها تاثیر مستقیمی میذاره. بهترین ساعت برای خواب شبانه کیه؟ بدن ما یک ساعت بیولوژیک داره که بر اساس نور خورشید کار میکنه، یعنی در طول شبانه روز یک برنامه‌ریزی 24 ساعته داره که مطابق اون هورمون‌های لازم رو ترشح میکنه. ملاتونین یا هورمون خواب یکی از اون هورمون‌هایی که شب ترشح میشه. پس لازمه که یک ساعت مناسبی به رخت خواب بریم تا این هورمون بتونه تو وقت مناسبی که براش تعیین شده ترشح بشه. سوال اینه که بهترین ساعت برای خوابیدن یک آدم بالغ کیه؟ اگه بین 9 تا 11 شب بخوابیم خدمت بزرگی به خودمون کردیم. خوابیدن بعد از 12 شب در دراز مدت سلامتی ما رو هم از نظر جسمی و هم روانی به خطر میندازه. درسته که شب بیداری یک عادت غلطه و حتی گاهی یک جور بیماریه، اما این اصلاً ما رو مجاز به مصرف خودسرانه داروهای خواب‌آور نمی‌کنه. داروهای خواب فقط باید با تجویز پزشک متخصص مصرف بشه، اون هم در موارد خاص. دوستای خوبم، از اینکه برنامه رو تا اینجا دنبال کردین ازتون ممنونم. اگه حرفای امروز رو مفید دیدین لطفاً با دوستانتونم به اشتراک بذارین و البته لایک یادتون نره. خوشحال میشیم ببینیم شما نظرتون درباره شب زنده‌داری و دیر وقت خوابیدن چیه. نظرهاتون رو برامون کامنت کنید که پیام‌های قشنگتون منو به ادامه برنامه دلگرم‌تر میکنه. عاشقتونم. تا درودی دیگر، بدرود.